هنگامی که توافقنامه مراحل نهاییش رو گذران، بحث در اطراف توافقنامه در دستور کار مجلس قرار گرفته. بلافاصله از وزیر خارجه دعوت شد. سلام علیکم. هفته پیش در چنین روزی توافقی تاریخی بین ایران و 6 کشور دنیا به سرانجام رسید. توافق هسته‌ای را در سطوح مختلف میتوان تحلیل کرد. و السلام علیکم و رحمت الله. کی تضمین میکنه این ترجمه مطلوب است؟ خیلی متشکرم. کی تضمین میکنه این را؟ آقای دکتر جلالی، اوچیگری نکنید. آقای دکتر جلالی، اوچیگری نکنید. شما آقای جلالی، اشکالتون در اینه که خودتون رو آقای جلالی